توی این کانال قرار نیست شما فقط بافت مو یاد بگیرید. قراره کلی تکنیک خیلی عالی و کاربردی یاد بگیرید که کمکتون میکنه کیفیت بافت موهاتون خیلی خیلی بیشتر بشه. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشین چون قراره 2 تا از این تکنیک‌های طلایی رو بهتون آموزش بدم. خب همونطوری که بهتون گفتم اون تکنیک‌ها و قلق‌های ریزی که شما در کنار بافت مو یاد میگیرید مکمل کارتونه. یعنی چی؟ یعنی شما علاوه بر اینکه یک بافت رو یاد میگیرید باید در کنارش یه سری تکنیک‌ها و قلق‌های بافت مو رو هم بلد باشید که کیفیت و سرعت کارتون خیلی بیشتر بشه. مثل چی؟ مثل قلق‌های وزگیری، قلق‌ها و تکنیک‌های گرفتن دست، تکنیک‌های قفل دست که هم سرعت و هم تمیزی کارتون رو بیشتر بکنه. این تکنیک‌ها رو به مرور توی کانال آپلود می‌کنیم. امروز تصمیم گرفتم 2 تا تکنیک قفل دست برای بافت‌های برزیلی مکزیکی بهتون آموزش بدم که هم کیفیت این بافت و ماندگاری این بافت رو براتون بالا ببره و هم سرعت کارتون رو زیاد بکنه. پس در ادامه ویدیو همراه من باشید. تکنیک قفل دست یعنی چی؟ یعنی باعث بشه که شما بافتتون رو محکم و تمیز بزنید. خب ببینید من یه ویدیو قبلا براتون آپلود کردم که بافت‌های پایه رو بهتون آموزش دادم. یکی از اون بافت‌های پایه بافت ستایی ساده به زیر بود. حالا من لینک اون ویدیو رو اینجا براتون میذارم که اگر احیانا اون ویدیو رو ندیدید حتما به اون ویدیو سر بزنید و اون بافت‌های پایه رو یاد بگیرید. خب توی بافت ستایی ساده به زیر ما گفتیم موهامون رو 3 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. دسته اول از سمت چپ، حالا من سعی میکنم 3 قسمت هم مساوی باشه، میاد زیر دسته وسط. دسته اول از سمت راست، حالا یا بالعکس میاد زیر وسط. ببینید به این شکل که ما گفتیم توی بافت برزیلی و مکزیکی ما از این تکنیک یا این بافت استفاده میکنیم. حالا هم میتونیم به رو ببافیم هم به زیر. خب این میشه بافت ستایی ساده به زیر. اما این بافت بچه‌ها گندمی نیست، محکم نیست. شما باید بتونید بافتتون رو محکم و گندمی بزنید تا جلوه کارتون خیلی خیلی بیشتر بشه. حالا من چجوری بافتم رو گندمی کنم؟ 2 تا تکنیک بهتون یاد میدم که حالا توی شرایط مختلف بهتون میگم از کدوم باید استفاده کنید. مثلا زمانی که دارید مو اضافه میکنید به بافتتون و یه زمانی که دارید ساده موها رو میبافید. خب تفاوت داره و باید بدونید که از کدوم تکنیک و روش باید استفاده کنید. ببینید الان من میخوام یکی از این تکنیک‌های قفل دست رو انجام بدم مثل بافت هلندی. نگاه کنید، یکی از دسته ها رو با 3 تا انگشتم میگیرم، انگشت اشاره و شستم میره زیر وسطی، دسته طرف مقابل رو از زیر میگیرم. دوباره دسته‌ای که روه با 3 تا انگشتم میگیرم، اشاره و شستم میره زیر وسطی. ببینید از بالا میگیرم، نمیام از پایین بگیرم. دستمو میبرم بالا. حالا نگاه کنید دوباره این دسته‌ای که آزاده با 3 تا انگشتم گرفته میشه، اشاره و شستم میره زیر دسته وسط، دوباره دسته روبرو رو میگیرم. ببینید حالا من یه مقدار سریع این کار انجام میدم. هر چقدر دستم رو از بالاتر بگیرم بافتم گندمی‌تر و محکم‌تر میشه. خب این میشه یکی از تکنیک‌های قفل دست. ببینید چقدر تمیز بافت من گندمی شد. به این بافت میگن بافت گندمی. پس اصطلاح گندمی شدن رو هم ما اینجا یاد گرفتیم. چجوری میگیم یه بافت گندمی شده؟ ببینید بافت حالت پفکی و برجسته و توپلی داره. خب حالا اگر من بخوام این بافت رو همینجوری شل بزنم، نگاه کنید تفاوتش رو. شما میتونید تفاوت بافت گندمی و بافت معمولی رو اینجا ببینید، کاملا مشخصه. از اینجاها بافت من شل شده. پس این یکی از اون تکنیک‌های دسته که باید بلد باشید. نگاه کنید با 3 تا انگشتم میگیرم و میام از بالا دسته هام رو جابجا میکنم. هر چقدر بچه‌ها دستتون رو محکم‌تر بگیرید، از بالا بگیرید، نه اینکه فشار به دستتون بیارید. منظورم فشار نیست. ببینید منظورم اینه که شما کاملا از بالا دستتون رو بگیرید. خب هر چقدر شما از بالا و قسمت ابتدای بافت دستتون رو نگه دارید بافتتون گندمی تر میشه. این تکنیک رو ما توی بافت هلندی من بهتون آموزش دادم. یعنی گفتم با 3 تا انگشتتون میگیرید، اشاره و شست زیر وسطی. یعنی توی بافتای کف سری
ما از این تکنیک استفاده میکنیم. خب این میشه اولین تکنیک. حالا بریم که با هم تکنیک دوم رو یاد بگیریم. حالا قبل از این که من تکنیک دوم قفل دست رو بهت آموزش بدم، اگر این سبک از ویدیوها رو میپسندی و این آموزش ها برات مفیده و ازش استفاده میکنی، خوشحال میشم از کانالم حمایت بکنی، با لایکی که میزنی، با سابسکرایبی که میکنی، با کامنتی که میذاری، تا من هم انگیزه بگیرم و بقیه ویدیوها رو براتون ضبط بکنم. ببینید برای تکنیک بعدی نگاه کنید. 3 تا دسته از هم جداه، یعنی من اومدم با دسته چپ و راستم 3 تا دسته رو از هم جدا کردم. حالا این دسته که میاد زیر، من با انگشت اشاره و شستم اون بالا میگیرم، بالای بافتم، و این انگشت وسطم رو میبینید آزاده، اونو میبرم از زیر، دسته‌ای که باید بیاد وسط رو میگیرم. یه بار دیگه نگاه کنید، من با اشاره و شستم این بافت رو میگیرم، ببینید با اون انگشت وسطیه اون دسته‌ای که باید بیاد زیر رو میگیرم. نگاه کنید، اشاره و شستم، انگشت وسطیه، اشاره و شستم، انگشت وسطیه، و خوب به حالت کشیده این بافت رو نگه میدارم. ببینید با دست بعدی هم هدایتش میکنم. نگاه کنید، با این دستم میبرم میدم پشت که اون انگشت وسطیه بگیرش. نگاه کنید، با اشاره و شستم میگیرم، با این دستم هلش میدم عقب، انگشت وسطیه میگیرش. ببینید این میشه دومین تکنیک قفل دست. حالا دیگه شما بر حسب اون شرایطی که دارید، که دارین به بافتتون مو اضافه میکنید یا اینکه دارید معمولی میبافید، که حالا اینو من توی شرایط مختلف بهتون میگم، مثل زمانی که داشتیم بافت با مروارید میزدیم که بهتون گفتم از کدوم تکنیک ها باید استفاده کنید. من حالا این تکنیک ها رو به صورت جزئی اونجا هم آموزش دادم، من لینکش رو اینجا براتون میذارم که به اون ویدیو هم سر بزنید و ببینید که من توی شرایط مختلف چه جوری دستم رو نگه میدارم، چه زمانی که دارم به بافتم مو اضافه میکنم و چه زمانی که بدون مو دارم بافتم رو میزنم. و از هر کدوم از این روش ها توی اون ویدیو استفاده کردم. و این هم میشه تکنیک قفل دست دوم، و همونطوری که میبینید کاملا گندمی و برجسته بافتتون زده میشه. حالا من روی یک حجم زیاد مو این کار رو انجام دادم، ولی شما زمانی که دارید بافت برزیلی مکزیکی میزنید حجم دسته هاتون خیلی کمتره، ولی زمانی که دارید حالا جامبو میزنید یه مقدار حجم دسته هاتون حتی از این دسته من بیشتر هم هست، اما باید از همین تکنیک ها استفاده کنید. خب اینم از تکنیک های قفل دست که حتما باید آموزشش رو توی کانال میذاشتم تا ازش استفاده بکنید. امیدوارم که این آموزش رو هم دوست داشته باشید. حتما هر سوالی دارین برای من کامنت بذارید و یادتون نره که عضو گروه تلگرامیمون بشین، چون اونجا کلی با هم دیگه صحبت میکنیم و در تعامل هستیم. مرسی از این که همراه هم هستین، مرسی از نگاه زیباتون.